Assalomu alaykum barcha futbol muxlislariga. Mana bugun Eshma qishlog'ida juda katta o'yin berilyapti. O'yinga 32 ta komandalar shu region bo'yicha komandalar qatnashgan. Bu aynamiz xudo xolasa o'yinga nimalar qo'yilgan, qanday prizlar va hammasini aytib o'tamiz. Assalomu alaykum. Avvalo o'yinlar qulli bo'lsin, to'ylarimiz qulli bo'lsin, yaxshi o'tsin. Bir muxlislarga aytib o'tsangiz, birinchi joyga nima qo'yilgan, ikkinchi joyga nima qo'yilgan, uchinchi joyga nima qo'yilgan? Hay, avvalambor muxlislar assalomu alaykum hammalaringizga. Shu kamera qarab gapirsin. Bo'layotgan o'yinga taklif qilamiz hammalaringizni. Mana bu yerda butun respublikadan komandalar qatnashadi, 32 komanda. Bu yerda sovrinlar ham birinchi avtomobil, hani ikkinchi joy buqa deb qo'yganmiz, uchinchi joy Qo'shqar. Bu sovrinlar Xo'p, hammalaringiz yaxshi eshitdingizlar menimcha. Birinchiga Toyota avtomobili ekan, ikkinchiga katta Bayo'y buqa dedi, uchinchiga bir Bayo'y Qo'shqar dedi. Ya'ni o'zlaringiz o'yin davomida tomosha qilib borishlaringiz mumkin. Qayerda bo'lsanglar bemalol kelib tomosha qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir sizlarga o'yinning boshlanishini qo'yib o'tamiz. O'yinchilarni tashqarib, eshmaklar chiqib tashqargan bakasi. Tashqargan maydonni hal qilamiz, aynar maydonni hal qilamiz, o'yinchilar keldi. Bu yoq partiyadir qo'yish ekan. Bu yoq g'arab yo'q. مخلصان فوتبال بازان دسته غرب ناحیه یاوان و طالب عبدلی ناحیه عبدالرحمن جامی همتون به ناحیه یاوان جماعت دهاتی نارین دهه پختکار خوش آمدید. برادران عزیز، امروز بازی لیگای دوستانه گفته در جماعت دهاتی نارین در دهه پختکار از طرف صاحبکاری وطنی جوان مردی که اسماعیل و اکبرجان همین بازی را تشکیل کرده است. بازی دوستانه لیگای دوستانه را گشوده اعلام می‌نماییم. و مبین رئیس ناحیه یاوان محترمه عبدالله‌زاده سیاحت داده میشه. تشکر زیاد. السلام علیکم مردم سربلند جماعت دهاتی نارین، مهمانان بسیار هم گرامی قدر. نخست اجازت بفرمایید از نام خودم، از نام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یاوان برای تشبوس پیش گرفته‌تان که یکی از سمت‌های رشد ساحه ورزش در زیر سیاست پیشوای محبوب ملت محترم امام علی رحمان قرار دارد و معاون رئیس ناحیه مهمانان عزیز را خوش آمدید میگویم و تقاضا میکنیم، طلب مینماییم از سرداور، از آدمای میدان، علل خصوص از مهمانان و کمانده هایی که اشتراک میکنند. مردک مهنت کرده امروز چمپیونات میماند. چمپیونات به خراجات نمیشد، اساس با یک امید و آرزو میماند. خواهش میکنم بازی اهلانه باشد، دوستانه باشد. میگن که ورزش خودش رابطه دوستی بین نسل ها است، بین جوانان است. برای همین ما خواهش میکنیم که طلبات نظامنامه رعایت کرده شود. جنازیرای منطقوی، طبیبان مسابقه را نظارت میکنند. هر کمانده که بدغلی راه میدهد طبق نظامنامه، یا طرف سودیا یا طرف میدان، یا که دیر میآید
5-10 دقیقه دیر کرده نشه الکی دسته از میدان رانده می شوند و در بازی نوبتی راه داده نمی شوند و برای خاطر مهنت های همین مرد ما رفتیم مسابقه را نظارت میکنیم تست اومده می ایستیم نصیب باشد بخش جوانان مکتب های ورزشی همه روزه در همین بازی اشتراک میکنند و من خواهش میکنم که مسابقه و امید دارم که مسابقه زیر رهبری رئیس جماعت تشبسکاری همین جماعت اکای عزیز خورم سبحانخال در سطح بلند جریان میگیرد و ما در فینال روز جنبست همه مسابقه نصیب باشد اشتراک میکنیم و بازی در سطح بلند برگزار میگردد. با شما دسته های عزیز و در شخصیت شما با 32 دسته که در همین میدان های حدود نارین بازی میکند موفقیت ظفرمندی آرزو میکنیم. میدان از دلیر است یا چی فراموش نشود که نصیب است تقدیر است شاه جایزه ها ماشین اتومبیل است برای همین هر کسی زور است نصیبش کند خوش شود شد. از داوران از همین تشکیلاتچی ما از شما همه دسته امروز سرشوی خود احترامانه خواهش میکنیم که همین وقتی معین گردیده آمده اشتراک کنید. اگر که در وقتی معین گردیده اشتراک نمیکنید به خفگی کمانده رانده میشود. برای همین باید هر کس خودش احترام کنه. وقت کوتاه هست ما در مهلت مقرر گردیده باید که به انجام برسانیم. از این لحاظ از شما خواهش کرده میشود و دیگر دستگاه خواهش کرده میشود که وقتی معین کرده وقت ساعت آمده چورابینا ما ادامه دهیم. اوکی سه جودا اوکی در مثالی که قدردانی کرده باشه هم یکم جو هم دویم جو هم سوم جو یکم جو حیات و قرار ماشین اتومبیل نصیبی هر یک کسی امیدوارم نصیبم بگرداند. سلامت و سربلند باشه. بازی را شروع میکنم.